3. سلام، خوش اومدید به چنل من پونه و یک سری ویدیوهای جدید از من و یکی از بزرگترین تصمیماتی که گرفتم با این صدا. اول از همه یه عذرخواهی کنم ازتون بابت اینکه اگه یه وقتی صدای فین منو میشنوید یا صدام هی میگیره، جدیداً هفته یه بار دچار آلرژی میشم که فقط عطسه و آبرزش بینی به همراه داره. گفتم قبل از اینکه بخوام ویدیو شروع کنم بهتون بگم، چون واقعاً این موضوع نمیتونست باعث بشه که من ویدیو نگیرم و خیلی عذرخواهی میکنم از شما. این ویدیویی که برای اولین بار دارید توی چنل من میبینید مربوط به یک سری ویدیوهای پادکستوری یا چیت چتوری در واقع میشه که هدف من از گرفتن این ویدیوها اینه که بتونم به همه آدمایی که توی شرایط مختلف زندگی هستن و نیاز به کمک دارن یه کمک کوچیکی بشه و موضوع و ژانرهای مختلفی داره این ویدیوهایی که من میذارم. موضوعش میتونه موفقیت باشه، میتونه ازدواج، طلاق، خودکشی، شکست، تجاوز، همه اینا میتونه باشه. و یه سری ویدیوهایی که قراره براتون تعریف کنم از زندگی اطرافیان و دوستان و فامیلام هستش که خودشون خواستن که بهم بگن که حالا به بقیه آدما کمک بشه، چون بالاخره هر کسی یه سرگذشت و یه داستان زندگی داره که اگر بقیه شاید بدونن ممکنه که هر یک نفر از اون افراد توی شرایطی باشن که بتونن از اون درس عبرتی که در واقع توی زندگی اون شخص پیش اومده استفاده کنن و خودشون موفق بشن، شکست کمتر بخورن، بتونن از پس خودشون و زندگیشون بر بیان. من واقعا نمیدونم که چقدر ممکنه این ویدیوها رو دوست داشته باشید، اما خودم عاشق همچین ویدیوهایی هستم و دوست دارم کلا از زندگی بقیه بدونم، چون همونطور که گفتم اعتقاد دارم که هر کسی یه سرگذشتی داره، یکی پیچیده‌تر زندگیش، یکی ساده‌تره و همه آدما این پستی بلندیه رو دارن به مدل خودشون، همون سختیه و همون راحتیه رو چشیدن. خلاصه این که امیدوارم شما هم دوست داشته باشید و حمایت کنید و خوشحال میشم اگر دوست داشتید برام کامنت بذارید، نظراتتون رو بهم بگید و اگر شما هم زندگیتون سرگذشت خاصی داشته میکنید که اگر بقیه بدونن براشون جالب میشه و کمکی میشه و حتی یه زندگی یک نفر رو میتونه نجات بده، برای من بفرستید ویدیوهاتون رو، یعنی برای من بیایید داستاناتون رو بنویسید بفرستید تا بتونم از روش ویدیو درست کنم. خب اول از همه این ویدیوهایی که میخوام بگیرم و میخوام در قالب میکاپ کردن باشه. حالا میتونه تو هر ویدیو متفاوت باشه ولی با میکاپ که آسون ترینش بود دارم شروع میکنم. یه سری لوازم آرایش جدیدم البته خریدم که با هم دیگه هم بیاین بهتون نشون بدم، هم میکاپ کنم، همین که داستان رو تعریف کنم براتون. داستانش هم یه داستان خیلی دارکه، منو ببخشید که اولین موضوع یه خورده زیاد از حد دارکه، خیلی ناراحت کننده است، اما دیگه هر ویدیویی یا هر داستان، حتی هر کتابی تهش یه جنبندی و یه نتیجه گیری داره که امیدوارم از اون نتیجه گیریش تک تک ماها یه درسی بگیریم. خب بریم که میکاپ کنیم با هم دیگه. اول از همه طبق معمول من کرم پودر استفاده نمی کنم، از کرم ضد آفتاب استفاده می کنم. این کرم ضد آفتاب ایرانیه، خالم از ایران برام آورد، سولاریز آردن، و اصلا فکر نمی کردم که کرم پودرش اینقدر به پوست من بسازه. کرم پودر میگم ضد آفتابش، چون که کرم ضد آفتابش توش کرم پودرم داره دیگه، ساده نیست. قبل از اون همیشه تکون میدم، رقیقه میزنم به پوستم و فوق‌العاده ازش راضیم. خب آقا، داستانی که میخوام براتون تعریف کنم از زندگی یکی از دوستای دوران دبیرستانم هست که خودش برام تعریف کرد و خیلی ناراحت کننده بود برام، خیلی زیاد. قاعدتا برای شما هم همینطوره. اسم دوستم، البته اسم واقعیشو نمیگم، اسمشو تغییر میدیم، اسمشو میذاریم مریم. مریم از زبون خودش داشت این داستان رو برای من تعریف میکرد و از پدر و مادرش توضیح میداد، از اتفاقی که توی زندگیشون افتاد و کل زندگی خودش، پدرش و برادرش رو تغییر داد.
مریم میگفتش که مادر و پدرم کلا خیلی سال بود که با هم دیگه مشکلات داشتن و دعوا داشتن و این مشکلات از کجا می اومد؟ مشکلات خانوادگیشون، یعنی از خانواده یعنی مامان مریم و از خانواده پدری مریم مشکلات می اومد که با هم مشکل داشتن و بابای مریم چون که با خانواده مامان مریم مشکل داشت اجازه نمیداد که مامان مریم مثلا بیاد با خانوادهش رفت آمد کنه، خانوادهش رو ببینه، صحبت کنه و اینا. حالا دلایل خودشونو داشتن. مامان مریم با داداشش تهران زندگی میکردن چون داداش مریم به صورت حرفه‌ای فوتبال بازی میکرد و ورزش میکرد و توی یه تیم خیلی معروف بود و باش قرارداد بسته بودن و اون مجبور بود که تهران باشه. اما مریم با باباش ساری زندگی میکردن، دوتایی ساری زندگی میکردن و مامان مریم قرار بود که فقط به مدت 1 سال پیش داداشش باشه چون 16 سالش بود و بچه کوچیک بود، مخصوصا پسر بچه. به خاطر همین دیگه اینجوری جدا هم زندگی میکردن از هم دیگه و فاصله بین پدر و مادرش افتاده بود. یه روز که مریم زنگ زد با مامانش صحبت کنه، دقیقا تعریف کرد، میگفت ساعت 3:35 ظهر بود که زنگ زد با مامانم داشتم صحبت میکردم و اینا، مثل این که با باباش اون روزش یعنی صبحش دعواش شده بود و بحثش شده بود و بعد که با مریم صحبت کرد مریم بهش گفتش خب مامان چطور شد، همه چی اوکی شد، نمیدونم داستانه برطرف شد و اینا. مامانش گفت آره نگران نباش همه چی خوبه و حلش کردم و تو نگران نباش و از اینجور حرفا. یکم با هم دیگه صحبت کردن و مثلا در حد 5-6 دقیقه بعد تلفن رو قطع کرد. تلفن رو قطع کردش. بعد قبل از اینکه قطع کنه مریم به مامانش گفت ماما مثلا از این بعد اگه مسئله پیش میاد دیگه تو منو دخالت نده تو این مسائل، مثلا حلش کنین خودتون با هم دیگه. اونم گفت اوکی و اینا، قطع کرد. بعد مریم میگه چند دقیقه گذشت، دقیقاً روبروی پنجره اتاقم یه کلاغی که روی دکل نشسته بود شروع کرد به قاروقار کردن. میگفتش که قدیمی‌ها میگن که وقتی کلاغی میاد مثلا نزدیک شما قارقار میکنه یعنی خبر بد داره میاره. حالا من خودم مثلا به شخص به این موضوع اعتقادی ندارم ولی اون اینجوری براش جا افتاده بود. میگه از اون روز هر بار صدای کلاغ میشنوم حالم بد میشه، وحشت میکنم، یعنی یه چیزیه که رفته تو وجودش این اتفاق و خب خیلی براش سخت بود. از 1 ساعت بعد از تلفن حرف زدن با مامانش گذشت که دختر عمش سارا بهش زنگ میزنه. بعد چون اون تایمم اوایل اسفند بود و نزدیک عید بود، خب می‌خواستم برن خرید عید کنن و اینا. سارا بهش زنگ میزنه میگه بیرون بریم خرید و می‌خوام شلوار بخرم و از اینجور حرفا. مریم میگه اوکی بریم. سارا میاد دنبالش و رفتن خرید کردن و کاراشون رو انجام دادن. بعد هی میبینه که مریم میبینه هی به سارا دارن تلفن میزنن، عمش زنگ میزنه، این زنگ میزنه، اون زنگ میزنه، مشکوک دارن صحبت میکنن. بعد میگه خب من مثلا چیزی نگفتم و اینو که یه دفعه سارا برمیگرده میگه که آره عمو حالش بد شده باید بریم خونهشون. بعد اونم خب خیلی نگران میشه و اینا میگه اوکی بریم. بعد از خرید رفتن خونه عموش، در که باز شد دیدن که عموش و زن عموش وایسادن. بعد گفت عمو خوبی؟ گفتش که آره خوبم و اینا. بعد میگه اصلا تو چشمای من نگاه نمی‌کردن عمو و زن عمو. یکم که گذشت دیدم مادر بزرگ پدر بزرگم پیرم بودن با عصا از پلا دارن میان بالا و اینا. مثلا آقا جونم با هم سلام کرد و حالا احوال کردیم. بعدم روشو کرد اونور داره گریه میکنه. گفتم الله اکبر چرا اینا اینجوری شدن؟ بعد میگه که گذشت عموم اومد گفتش که مهمونی برای بزرگاست، شما برید شام بیرون و بیرون باشید و از اینجور حرفا. که مریم گفتش که با سارا دوتایی رفتن رستوران، میگه غذا سفارش دادن. میگه سارا دختر عمش اصلا دست به غذا نزد، اصلا نمیتونست غذا بخوره انگار، دست به غذا نزد. بذارید من آینه نیاوردم حداقل اینجا خودم رو ببینم. میگفت دست به غذا نزد، هی هم تلفنش زنگ میخورد میرفت یه گوشه صحبت میکرد و اینا، تا اینکه
گفتش که مریم پاشو بریم. دیگه خیلی دیر وقت شد چون بالاخره دیگه زمستون بود و شبای زمستونم سرد و پرنده تو خیابون پر نمیزنه و اینا. گفت میام خونه. رفتن خونه اون یکی دختر عمه مریم، یعنی خواهر سارا. رفتن وارد خونه که شدن دیدن شوهر دختر عمش لباس مشکی تنشه، در رو باز کرده با لباس مشکی. بعد رفتن تو، سارا رفت با خواهرش تو اتاق، مریم نرفت اتاق. سارا خواهرش رفتن تو اتاق داشتن با هم حرف میزدن. این دفعه صدای جیغ خواهرش بلند شد. میگه اونجا اصلا به رو خودم نیاوردم، انقدر که ترسیده بودم و شوک بودم به رو خودم نیاوردم که از اتاق اومدم بیرون گفتن که عمه آمبولی کرده باید بریم تهران، همین الان باید بریم تهران. بعد مریم میگه که خب من واقعا خیلی شوک شدم، از طرفی هم عمش یه دور قبلا سابقه آمبولی داشت برای همین شک نکردش. گفتش که اوکی ولی من فردا مثلا دانشگاه دارم، امتحان دارم، باید برم مثلا دانشگاه. بعد بابام چی؟ من به بابام نگفتم. شوهر دختر عمش برگشت گفتش که من با بابات صحبت کردم، اوکی بابات هم میاد. دیگه این اوکی گفت باش اوکی. سوار ماشین شدن. یکی از عمه‌های مریم، دختر عمش، شوهر عمش، اینا همه سوار ماشین شدن و 4-5 نفری رفتن به سمت تهران. وسطای جاده که بودن یه دفعه عمش که جلو نشسته بود داد میزنه تو ماشین، گریه میکنه، اسم مامان مریم رو میاره. همون لحظه مریم شوک شد و نمیدونست که باید چی بگه. مثلا میگه که اصلا نمیدونستم باید چی بگم. بعد میگه که سارا دخترم برگشت گفت مامان مثلا مریم اینجا نشسته ها، حواست هست که داری چی میگی چی کار میکنی و اینا. که میگه من به رو خودم نیاورم، ولی همون لحظه میگه که داشت برف میبارید تو جاده. میگه همون لحظه تمام بدنم، فکرم میگه یخ زده بود، عین برف یخ زده بود. انقدر شوک بودم اصلا نمیدونستم چی باید بگم. میگه بعد از اون اتفاق و اون داستانا هر بار که من دعوا میبینم، خبر بد میشنوم، میرم توی یه غار تنهایی، میرم توی یه شوک بزرگ که اصلا نمیدونم تا مدت‌ها باید چیکار کنم باش. اینا میرسن تهران، خونه همون عمه‌ای که گفتن که آمبولی کرده باید بریم تهران. میرسن خونه اون عمه، در رو باز میکنن، میبینن که مریم میگه دیدم بابامو با برادرم نشستن دارن گریه میکنن. بچه من هر بار یه تیکر میخوام چیز کنم، یعنی هی میخوندم و هی بهش فکر میکردم، مثلا دوستان که برام وایس گذاشت هی بغضم میگیره، واقعا خیلی ناراحت کننده است. میگه ببینم بابا برادرم دارن گریه میکنن و عمم سالمه، همه بودن، عمه‌هام بودن، نمیدونم عموم بود، مادر بزرگ، پدر بزرگ، برادرم. برگشتم گفتم که عمه تو که سالمی، پس مامان کو؟ همون لحظه برگشتن گفتن که آره مامان دیروز تو خونه داشت خونه رو تمیز میکرد، پاش سر میخوره، از رو نرده میفته پایین و سرش میخوره به زمین، الان بیمارستانه اما حالش خوبه، فردا میریم که مرخصش کنیم. بعد گفتم که خب چرا مثلا زودتر نگفتی؟ چرا اینطوری شده؟ چرا کسی من خبر نداد؟ بعد همون موقع هم که مریم تو راه تهران بود، همون لحظه که عمش مثلا صدا کرده بود اسم مامانشو، درجا به دوستش فاطمه پیام داد، گفت فاطمه ببین من از بعد از ظهر هر چی به مامانم زنگ میزنم جواب نمیده، به مثلا برادرم زنگ میزنم جواب نمیده. بعد فاطمه گفت نه بابا نگران نباش، چیزی نشده که، اوکی خود باهاش صحبت کردی امروز دیگه، خودش مثلا گفته حالش خوبه. میگه من تا این حد پیش رفتم که اوکی دیگه، تهش مثلا مامانم افتاده قطع نخا شده دیگه، اتفاق دیگه که نمیافته. بعد هی بابام داره گریه میکنه. گفتم بابا خودتون رو جمع کنید، این چه وضعشه، ما باید قوی باشیم فلان باشیم. میگه اون شب هر کسی یه گوشه از خونه افتاده بود، هیچ کس حوصله نداشت، مثلا همه قروقاتی بودن، نمیدونم اصلا نمیشد باشون صحبت کرد. بابام یه جور، برادرم یه جور، عمه‌هام یه جور، اصلا نمیدونستم باید چی کار بکنم، دردمو به کی بگم. خلاصه اون شب میگه هیچ کس نخوابید تا اینکه صبح شد و این روژه گونه‌ام هم جدید گرفتم از یه برندی به اسم بیولیسه که فروشگاه گراتیس داره و واتسون، قیمتشون خیلی مناسبه. بعد میگه که اون شب هیچ کس نخوابید و تا اینکه صبح شد میخواستیم بریم بیمارستان. گفته بودن که مامان مرخص میشه دیگه، حالش اوکیه و مرخص میشه و اینا.
تا اینکه داشتیم میرفتیم به سمت بیمارستان، یه دفعه پسر عمم برگشت گفتش که شناسنامه رو گرفتی؟ بعد میگه من همون لحظه شوک شدم. شناسنامه برای چی؟ شناسنامه فقط میگه اون لحظه وقتی گفت شناسنامه من سردخونه به ذهنم اومد، یعنی مامان مرده. که بعد بازم چیزی نگفتم، تو ماشین نشستیم، تو ماشین شوهر عمم به سمت بیمارستان. تو ماشین شوهرم نشستیم و اینا. میگه من پشت نشستم با بابام که بابا میگه یک سر داشت گریه میکرد. گفتم بابا چه وضعته، چرا انقدر گریه میکنی؟ داریم میریم دیگه، چرا اینجوری میکنی و اینا. اصلا میگه اولین بار بود بابامو اونجوری میدیدم و اینا. بعد خودمو نگاه کنم ببینم شبیه دلقکانه شده باشم. بعد میگه اولین بار مثلا بابام رو اونجوری میبینم. بعد همون لحظه میگه شوهر من برگشت گفتش که مریم مامانت مرد، مامان تو مرده. میگه همون لحظه شوک شدم و نمیدونستم باید چی بگم. تنها چیزی که گفتم، میگه داد میزدم بلند میگفتم بابا خدا لعنتت کنه، بابا خدا لعنتت کنه که همه اینا تقصیر توه. این زن به خاطر تو این کارو کرد، این زن به خاطر تو اینجوری شد. بعد میگه برگشتم گفتم که به شوهرم من خب چجوری مرد؟ کی مرد؟ میگه دیروز ساعت 4 بعد از ظهر، یعنی دقیقاً 1 رو بعد از اینکه با مریم صحبت کرد برای آخرین بار فوت شد. حالا چجوری فوت شد؟ میگه خب چجوری مرد آخه؟ مثلا چطور ممکنه انقدر سریع و اینا؟ میگه که دیروز بعد از اینکه با باباش یه دعوای خیلی شدیدی کرد و بعد با مریم صحبت کرد و اینا، مثل اینکه قبلش میره بعد از دعوای با باباش میره عطاری و قرص برنج میگیره و با قرص برنج میخوره. با قرص برنج که در واقع خودکشی میکنه. خب برادرش مدرسه بوده، از مدرسه که میاد دیگه غذا نمیخورن، غذا هم داشتن رو گاز بود، پلو و کوکو سبزی مامانش درست کرده بود. برادرش که از مدرسه میاد درجا میره میخوابه، مامانش هم قرصه رو خورده بود. از اون حالت تهوع و سر و صدایی که مامانش روی دستشویی ایجاد کرده بود، برادرش بلند میشه میره پشت در دستشویی، میگه مامان کمک میخوای؟ اون میگه نه غذا بد خوردم، معدم مثلا به معدم نساخته و حالم بده. میگه مامان که از دستشویی اومدی بیرون انقدر که تهوع بوی بد میداد، انقدر که بوی لاشه میداد، اصلا یه بوی گندی میداد که نمیدونم چی بود، خیلی بوی بدی میداد که بعد از اینکه دستشویی اومد بیرون انگار مامانش پشیمون شده بوده و نمیخواسته که بمیره و برگشت به داداشش گفت برو درجا به شوهرعمه زنگ بزن، چون شوهرعمه‌اش محل کارش نزدیک خونه اینا بود. گفت برو زنگ بزن بگو من قرص برنج خوردم و درجا زنگ بزن آمبولانس. زنگ زدن آمبولانس اومد، ولی متاسفانه دیگه فایده‌ای نداشت، دیگه راه برگشتی نبود. و یه پسر 16 ساله مامانش جلو چشماش پرپر شد، در صورتی که پشیمون شده بود. و مریمی که تازه بعد از 1 روز بعد از اینکه واقعا نمیدونست اون آخرین باری که صدای مامانش رو میشنوه و مامانش صحبت میکنه، مامانش فوت شد و هزاران سوال، هزاران حرف نگفته تو ذهنشه. میگه روز تشییع جنازه که جنازه رو داشتن میبردن و اینا، خب باباش جلوی تابوتو گرفت و بقیه هم که داشتن کمک میکردن و اینا. میگه اولین چیزی که توی اون لوکیشن دیدم از بابام و بهش گفتم بازم خدا لعنتت کنه که تو باعث شدی که این زن دیگه بین ما نباشه. میگه که بعد از اینکه دیگه تشییع جنازه انجام شد و همه مراسم تموم شد، دیگه عمه و خاله و دایی و مادر بزرگ و پدر بزرگ هر کی بودن، میگه دیگه کم کم دورش خلوت شد و یه برادر موند و یه پدر و خودش که هم باید نقش مادر خونه رو بازی میکرد، هم نقش خواهر، هم نقش دختر و زندگی خودش بود. یه مسئولیت یه بچه 16 ساله، یه پسر 16 ساله که دیگه نه فوتبال میرفت، نه ورزش میکرد، نه مدرسه میرفت و 1001 داستان دیگه. و پدری که آدم خودخواهی بود، بعد از گذشت چند وقت دیگه رفت پی کارهای خودش، پی عشق و حال خودش. بعد از گذشت 1 سال که سال مامانش شد، اومد برگشت به خانواده اعلام کرد که من میخوام ازدواج کنم، که تازه مشخص شد اون موقع که اصلا با مامانش بوده یه زن دیگه پای زن دیگه وسط بوده، یه زن خیلی عوضی، یه زن آدم، یعنی هر چقدر بد بگم وای یه چیزی میخوره به تنم میخوره،
هر چقدر بگم که از بدی این زن کم گفتم، که اون زن باعث شده بود که اینقدر دعوا بشه بینشون، اینقدر فاصله بین اون زن و شوهر بیفته و از همون اون زن به فکر مال و منال باباش بود، خانوادهشون بود. یکم گذاشت بالاخره با کلی مخالفت و داد و بیداد و قهری که مریم راه انداخته بود، برادرش راه انداخته بود دیگه، اونا هم چند سال گذشته بود، هم بزرگتر شده بودن و اینا، با اون خانم ازدواج کرد و همینطور حرفای جدید میزد، بچه دار میخواست دوباره بشه و خیلی چیزای دیگه، که پدری که بچه هاشو ساپورت نکرد و خیلی اذیت شدن، خیلی تنها شدن. خب پسر کاملا با دختر خیلی فرق میکنه بزرگ شدنش، یعنی همه مسئولیت ها توی زندگی روی دوش مریم بود و همچنان هم هست، چون باباش ازدواج کرده، جدا شده، مریم با باباش قهر کرده، اون زن همینطوری هی فتنه تراشی میکنه، هی مثلا باعث میشه که بین مریم و با باباش شکراب باشه، از نظر مالی باباش ساپورت نمیکنه. اما کم از دستاوردهای مریم هم بهتون بگم، از همون اول که مثلا دبیرستان بودیم خیلی ورزش میکرد و ورزشکار بود، کاراته کار میکرد، رفت مدرک داوری کاراتش رو گرفت، کار داوری انجام میده، در کنارش رفت طلاسازی یاد گرفت و همچنان هم در حال درس خوندنه و خیلی سخته، چون هنوز نتونسته مرگ مادرش رو باور کنه، هنوز خیلی علامت سوالا توی ذهنش هست، هنوز باور نکرده که آخرین بار با مامانش صحبت کرده و بعد دیگه همه چی تموم شده و 1001 مسئولیت و بی‌مسئولیتی که باباش کرده، ولی تمام تلاشش اینه که بتونه یه زندگی خیلی خیلی خوبی برای خودش فراهم کنه. منم همیشه مثلا باهاش که صحبت میکنم سعی میکنم بهش انگیزه بدم، انرژی بدم، خیلی دختر خوبیه، خیلی دوستش دارم و از همینجا براش آرزوی سلامتی، آرامش و ثروت رو میکنم و مطمئنم که یه آدم خوب سر راهش خدا قرار میده که بتونه تمام این روزا رو یک جورایی بشوره. به یک جنبندی اگه بخوام برسم اینه که درسته که مامان مریم خیلی تو فشار بوده از سمت باباش، خیلی باباش اذیتش کرده و ما هم هیچ کدوم جاش نبودیم که ببینیم مثلا چه تصمیمی به قول معروف اگه جاش بودیم میگرفتیم. اما چیزی که وجود داره اینه که خودکشی میتونه یک راه خودخواهانه باشه، چون راههای خیلی خیلی بهتری هم وجود داره برای اینکه خودتو آروم کنی، شرایطو تغییر بدی. شاید اگه واقعا جدا میشدن از هم دیگه خیلی خیلی بهتر میشد، شاید اگه کار دیگه میکنن، اگه پیش یه تراپیستی میرفتن، اگه کسی بود که بخواد یک مشورت درستی بهشون بده، به مامانه بده در واقع، که این اتفاق نیفته، خیلی بهتر میشد. میدونی چرا؟ چون وقتی که آدم بچه به دنیا میاره زندگیش فقط وابسته به همسرش و خانوادهش نیست، اون بچه ها هم بهش وابسته، از آینده اونا، احساسات اونا و این به نظر من یک راهی بود که فقط خود اون مادر خلاص شد از این زندگی و از این در واقع دردا و عذابی که کشید. اما چیزی که وجود داره، خودش شاید راحت شده باشه ولی بچه هاش خیلی خیلی سختی میکشن و مسلما روحش اذیت میشه وقتی میبینه که اینقدر به دخترش و به پسرش داره سخت میگذره، چه از نظر برخوردی چه از نظر مالی. همه اینا خیلی خیلی به نظر من مهمه. هیچ وقت تو زندگی حتی اگه کم آوردید، حتی اگه از بیپولی هم گشنه بودین، به خودکشی فکر نکنید. خیلی راه وجود داره برای اینکه آدم بتونه دوباره از سر بگیره زندگیشو، همه چیو خوب کنه. زندگیتون و خودتون رو دوست داشته باشید. از دست دادن عزیز خیلی اذیت کننده و ناراحت کننده. واسه همه میخوام که همیشه سایه پدر مادر و بچه هاشون بالا سرشون باشه، همیشه آغوش گرم خانواده حفظ باشه. خانواده خیلی با ارزشه، خیلی زیاد با ارزشه و تا میتونید هوای همدیگر رو داشته باشید. هر جور شده مثلا سعی کنید که برید تراپی کنید اگه تو زندگی مشکله، حتی اگه پول تراپی رفتن رو ندارید، خیلی خیلی ویدیوهای آموزشی توی یوتیوب هست. نره هیچ کس نمیتونه بهتون تو زندگی کمک کنه. تراپیست فرق میکنه داستانش، ولی از نظر فک و فامیل و دوست و آشنا هیچ کس نمیتونه جز خودتون کمک کنه. راجع یه آینه بخرم، به خدا رو خوش نمیاد اینجوری میکاپ میکنه.
خودتون رو خیلی دوست داشته باشید. داستان ناراحت کننده‌ای بود واقعا. من خودم خیلی برام سخت بود. یعنی میخواستم اولین ویدیوم یه ویدیو خیلی باحال باشه ولی علیرضا گفت با دارک شروع کن. تقصیر علیرضاست، تقصیر من نیست. اون گفت با دارک شروع کن، بذار جذاب باشه داستان تو اینا. ولی اگر بدونید چه موضوعاتی دارم، چه ویدیوهایی قراره بشه، چقدر خفن میشه، قراره ویدیوهامون رو بهتر کنیم، باحال‌تر کنیم، موضوعات مختلف. امیدوارم که دوست داشته باشید. امیدوارم که به دردتون بخوره. حتی اگه یک نفرتون 1% به فکر خودکشی افتادید، با این ویدیو منصرف بشید. حتی دوباره میگم مامانش در لحظه آخر پشیمون شده بود، ولی بعضی موقع واقعا پشیمونی فایده نداره. از خدا براتون آرامش، سلامتی و ثروت میخوام و یه خانواده خوب که دوستتون داشته باشه. مرسی که ویدیومو نگاه کردید. بوس بهتون. تو ویدیو بعدی میبینمتون. یادتون نره که منو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید، از سرگذشت زندگیتون برام بگید اگه دوست داشتید البته. و احتمالاً هر شنبه بخوام براتون با هفته یه بار شروع کنم به چیت چت گذاشتن و اینا، تا بریم ببینیم که چقدر خواستار داره، چقدر طرفدار داره. بوس بهتون. بای.